سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. قسمت دیگه از Learn English with Songs رو داریم با من غزل. خب آهنگ این دفعه خیلی برای من عزیزه و really hits deep، خیلی احساس عمیقی در من ایجاد میکنه. قدیمیه، نوستالژیکه، مال آقای فرانک سیناتراس از 1966. Strangers in the Night خیلی ریتم خوبی داره، کلمه های خوبی توشه و امیدوارم که لذت ببرید از این قسمت. مثل رفعای قبل میخونم خودم. احساس کنین که در یک خیابانی دارید راه میرید، بارون داره میاد و یهویی شما یه نفر رو ملاقات میکنید. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we were sharing love before the night was through. خب وایبشو گرفتین؟ بریم بخونیم دونه دونه ترجمه کنیم. بریم. Strangers in the night, exchanging glances. یعنی غریبه ها در شب دارن نگاه هایی رو رد و بدل میکنن. glances یعنی when you glance اینجوری نگاه میکنی چشت برمیگردونی، یه نیم نگاهه. exchanging glances یعنی نیم نگاه ها رو با هم رد و بدل میکنن. wandering in the night در دل شب با خودشون تصور میکنن، فکر میکنن. they wonder what were the chances we'd be sharing love. what were the chances یعنی چقدر احتمال داره. what are the chances یا اصلا چقدر این چیزی محتمله. that we'd be sharing love we would be sharing love که ما یک احساس عشق بینمون شیر بشه، اشتراک گذاشته بشه. before the night was true. خب این true بودن من خیلی اوقات گفتم، خیلی هم به کار میره. before the night was true یعنی که قبل از که شب تموم شه. when something is true it has ended، تموم شده. something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. something in your eyes was so inviting. یه چیزی تو چشات خیلی منو دعوت میکرد، خیلی inviting بود، خیلی منو میپذیرفت. something in your smile was so exciting. یه چیزی هم تو لبخندت خیلی exciting بود، خیلی منو به هیجان می آورد. something in my heart یه چیزی تو قلب من told me I must have you. به هم گفت که من باید تو رو داشته باشم. strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. little did we know love was just a glance away, a warm embracing dance away. and خب بذار بخونیم چون خیلی ریتمش تنده، من تو قسمت‌های که بنبال همه رو با هم میخونم که قشنگ‌تر باشه. strangers in the night دو تا غریبه در شب. two lonely people, we were strangers in the night. ما دو تا آدم تنها مثل غریبه در شب بودیم. up to the moment when we said our first hello تا اون لحظه که اولین سلام رو به هم کردیم. up to the moment تا اون لحظه. up to something یعنی که تا اون مثلا قضیه. when we said our first hello وقتی اولین سلام رو به هم کردیم. little did we know یعنی اصلا نمیدونستیم. خیلی دوره اکسپرشن جالبیه. love was just a glance away عشق فقط به اندازه یه نیم نگاه از ما دور بود. a warm embracing dance away و به اندازه یک رقص در آغوش گرفتنی warm و گرم. warm embracing dance یعنی اون رقص رو مده تو صفت برش گذاشته. warm embracing dance warm گرم
embracing یعنی در بر گیرنده. حالا میتونه این باشه که شما وقتی میرقصین یکی رو در بر میگیرین، یکی میخواد این باشه که مثلا اون حسی که اون رقص به شما میده شما رو هاگ میکنه، embrace میکنه، شما رو در بر میگیره. Ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Ever since that night, از اون شب we've been together, ما با هم بودیم. Lovers at first sight, عاشقانی که در نگاه اول عاشق هم شدن. Love at first sight یعنی در نگاه اول عاشق کسی بشی دیگه. ببخشید من که با موام درگیرم. In love forever میگه ما lover at first sightیم، با نگاه اول عاشق شدیم ولی in love forever تا همیشه عاشق هم میمونیم. It turned out so right خیلی خوب شد، یعنی مثل که میگن let it turn out، میگن بذار که روندش بگذره، بذار مسیرش رو طی کنه ببینیم روندش چطور میشه. حالا میگه روندش طی شده و it turned out so right خیلی درسته همه چیز. for strangers in the night برای کسایی که در شب با هم غریبه بودن. دوباره تکرار میکنه. من این تیکر رو برای شما فقط میخونم چون اینو ترجمه کردیم، فقط برای دل خودمه و به خاطر یه سری چیزای ایموشنال که الان دارم تجربه میکنم، به خاطر این آهنگ و یه چیزای دیگه. I'm just gonna sing it. Love was just a glance away, a warm embracing dance away. Ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. امیدوارم که از قسمت خوشتون اومده باشه. آهنگش و شعرش کوتاه بود ولی به نظرم نکات خوبی داشت. شاید یه ویدیو کوتاهی بود که به دردتون خورد. امیدوارم دوست داشته باشین. اگر دوست داشتین سابسکرایب کنین، لایک کنین، من خیلی خوشحال میشم. مرسی. فعلا خداحافظ.